و در اردو اگر کامیاب شه چی پروگرام داری با افغانستان؟ بسم الله الرحمن الرحیم. من به خداوند از جور شونه او باور دارم. فعلا افغانستان در یک حالت بد قرار داره. پروسه تحول و تداوم آخرین ضربه خود زده تا که مردم افغانستان دست به کار شده و افغانستان به پای خودش استاد کنن. اگر تیم تحول در این پروسه به هدف خود رسید، در قدم نخست در هر ولایات ولسوالی ها یک ساقی خانه آباد خواهد کردم و لباس از جمله اوناست 50%. شادیدی و اجاب کلندور باشه دیگه من کار ندارم. بله من باور دارم مردم افغانستان آماده تغییر خود هستند. دکتر سبزلمه رسول و دیگر نامزدهای ریاست جمهوری کله شدن و پروسه همکاری پیوندیدن. مثل که من در بام بالا کنن و زینه را زیر پایم بردارن. خیر است اون دوم از خود خدا داره. بانک جور آمد کنن. من یک پاپم زنگ دیم که خود به خود کلید درگه در دست خود میتنیونه. بابت کیست؟ معلوم دار است دیگه که بابم کی است. انگلیسی است دیگه بابم کیست. من خود بیز تابعیتی کشور ندارم. یعنی انگلیسی است بابم از نامش پیداست. همگی میفهمه که بابم کی است. خانم چی کار میکنه؟ خانمم در کاخ ریاست کاخ سفید گرسون است. بله خانمم گرسون است و سریس؟ بله البته من برات قسم میکنم. من برات میگم باز خود به خود کلید درگه در دست خود دادن. باز خود گفتین که این یهود چی گفته بود. دکتر صاحب عبدالله به من مدیریت یاد میده. دکتر صاحب عبدالله من برایش گفتم که خودت در صف الفبای مدیریت خود ماندی. اگر من رئیس جمهوری شم سر یکی این نامزدها شیطای ارگوی بدخشانه حاصل نکردم، باز بگوین که تو دکتر نیستی، یک کلمرغ هستی. اگر نگفتم و من الله توفیق.